من قبلا اشاره کرده بودم که آزمون B1 آلمانی رو داده بودم. الان اومدم تجربه‌ام رو از دادن آزمون B1 آلمانی باتون به اشتراک بذارم. پس بزن بریم. سلام، اسم من نسیمه و به چنل خودتون خیلی خوش اومدین. آزمونی که من دادم آزمون OST بودش و گوته ندادم. ولی خب خیلی فرق چندان اینو با هم دیگه ندارن. من یه اشتباهی که قبلا میکردم این بودش که فکر میکردم آزمون OST مثلا برای اتریشه یا مثلا همه اون لهجه هایی که هوغنش داره اتریشیه و یه خورده سخت میشه فهمید. ولی خب کاملا اشتباه میکردم و همه چیز اوکی بود سر امتحان. اینجا یه نکته بگم راجع به آزمون OST مخفف کشورهای استرایش، اسپانیش و دی برای دویچلنده که میشه اتریش و سوئیس و آلمان که 3 کشور آلمانی زبان هستن. پس بنابراین این مدرک رو توی هر 3 تا این کشورها قبول دارن و خب میتونید ازش استفاده بکنید. اول بیام یه معرفی کوتاهی بکنم که آزمون چجوریه، بعد حالا میگم که قبل از آزمون چیکار کردم، روز آزمون چجوری بود و حالا یه سری اطلاعات راجع به بعد از آزمون. خب همونطور که ممکنه بدونید آزمون از 4 بخش تشکیل شده که 4 تا مهارت زبانی ما رو میسنجن، مثل بقیه آزمون‌های زبان دیگه که بخش شنیداری یا هوغن، بخش خوندن یا لزن، شخایبن یا نوشتن و همینطور اسپرشن یا همون صحبت کردن. و تایم هایی هم که برای هر بخش نیاز هستش، بخش لزن 65 دقیقه است، بخش هوغن حدوداً 40 دقیقه است و تقریبا یه 5 دقیقه آخر بهتون وقت میدن که 2 دیگه کامل بیاید چک بکنید جواباتون رو که حدوداً 45 دقیقه اینا میشه. اسپرشن هم که 15 دقیقه وقت آمادگی دارید و بعدش میرید آزمون رو میدید و همینطور شخایبر هم 60 دقیقه فرصت داره. خب حالا بریم سراغ قبل از آزمون. زمانی که من ثبت نام کردم حدوداً 1 ماه فرصت داشتم که خودم رو برای آزمون زبان آلمانی B1 آماده بکنم و توی این 1 ماه فقط من نمونه آزمون کار کردم. به جز اون درس جدید خوندم، فقط نمونه آزمون کار کردم و خیلی بهم کمک کردش. 2 تا کتاب استفاده کردم که الان میخوام بهتون معرفی کنم. یه دونه کتاب فونکشن اوبونگسپروفونگه که برای آزمون B1 بودش و دومیش 10 نمونه آزمون زبان آلمانی گوته هستش که سرجم شد 25 تا نمونه آزمون و من با این 25 تا نمونه آزمون خب خیلی بهم کمک کردش که آماده بشم برای آزمون B1. اون روزای اولی که میخواستم شروع بکنم برای آزمون بخونم خیلی استرس داشتم و نمیدونستم بعد از کجا شروع بکنم. برای همین من که خود دلگرمی بگیرم هم توی یوتیوب هم توی اینترنت سرچ میکردم که تجربه بقیه چطور بوده از آزمون B1 که خودمون ترسم ریخته بشه و حالا الان من اومدم به شما کمک بکنم که این ترس و استرس رو نداشته باشید. من میخوام بهتون بگم که شما از پسش برمیایید و موفق میشید و میتونید با نمره خیلی عالی از آزمون B1 قبول بشید. به جز این 2 تا کتاب خب من یه خوردم اومدم اون لغاتی که تا الان خوندم توی کتابای منشن و اینا همونا رو دوره کردم، هم یه سری گرامرها و اینا، ولی خب بیشتر چیزی که تاثیر داشتش همون نمونه آزمونایی بودش که من دادم. این هم حدود چند هفته و 1 ماه قبل از آزمون بود، ولی خب چند روز قبل از آزمون شما باید حتما مطمئن بشید که کجا حالا حوزه آزمونیتون هستش و خب برای اینکه بعداً استرس نگیرید اینا رو قشنگ برید چک بکنید، اینکه چه مدارکی نیاز دارید با خودتون ببرید و اینا همه رو آماده بکنید. چیزایی که من با خودم بردم نمونن با اون مدرکی که توی سایت احراز هویت کردید که حالا من با پاسپورت احراز هویت کرده بودم، اون رو با خودتون همراه داشته باشید. حالا ممکنه کارت ملی و اینا تونم نیاز بشه. بعد حالا یه نکته مهم راجع به پاسپورت اینه که حتما باید منقضی نشده باشه. خودکارینا همراهتون حالا داشته باشید، ممکنه که اصلا نیاز نباشه و اونجا خودتون بهتون خودکار بدن، ولی خب داشته باشید همراهتون بهتره. یه تغذیه شکلاتی چیزی که بهتون انرژی بده و همینطور بطری آب. اونجا که من آزمون دادم گفته بودن که برای هر تایلش کپی صفحه اول پاسپورت رو داشته باشید. خب من این رو آماده کردم، حالا بستگی به حوزه آزمون شما هم داره که این رو بخواد یا نه. خب حالا میشیم سراغ روز آزمون. اگر بخوام معطلی‌ها رو فاکتور بگیرم، آزمون من حدوداً تقریبا 10 صبح بود و خب یه خود حالا تقریبا 11 اینا رفتیم داخل. اگه اینا رو کلا فاکتور بگیریم اوکی بودش. اونجا خب شما نمیتونید کیف ببرید یا اینکه اگر ببرید بعد تحویل بدید. بعد اون وسایلی که میخواید ببرید داخل مثلا پاسپورتتون و خوراکی‌ها و خودکار اینا باید توی پلاستیک شفاف باشه. همینطور گوشیاتون هم تحویل میدید.
به ترتیب اسما رو میخوندن و خب ما میرفتیم داخل ساختمون و سر جای مخصوص خودمون میشستیم. اولین آزمونی که من دادم آزمون هوگن بودش و خب برخلاف اینکه میگن که کسایی که آزمون OST میدن از این هدستا بهشون میدن، هدستی در کار نبودش و خب همینجوری صدا از بلندگو پخش میشد و خب خیلی هم خوب بودش، یعنی خورده نمیشد گرفت که از لحاظ کیفیت صدا و خوب میشد شنید و متوجه شد. آزمون هوگنش هم خوب بودش، سطحش اگه خوب کار کرده باشید میشد نمره خوبی گرفت. بعد از اون تقریبا 10 تا یه ربع استراحت بودش و بعدش آزمون لزن رو داشتیم که برای من آزمون لزن خیلی سخت بودش. خیلی هم کلمات جدید سخت داشتش. خب من کمترین نمره‌ای که گرفته از بخش لزن بود، خب قبول شدم. و بعد از اون باز هم یه چند دقیقه استراحت بود، تو دادن 10 دقیقه اینا برای وقت برای سرویس رفتن و خوراک خوردن و اینا. بعدش هم آزمون شقایبن رو داشتیم که باز 60 دقیقه فرصت داشتیم و خب اون رو هم دادیم و اونم اوکی بودش. دیگه تقریبا حدودای ساعت 1 شده بود. اونجا ما یه تایم نهار داشتیم تقریبا 2 ساعت. یه سری از افراد بعد حالا روز بعد میمدن آزمون اشپرشن رو میدادن، ولی خب من همون روز آزمون اشپرشن داشتم بعد از ظهرش، برای همین مجبور بودم حالا بعد از تایم نهار دوباره به اونجا رجوع کنم. حدوداً ساعتای 3 خورده‌ای که من رفتم داخل، اونجا جا بودش توی حیاط بشینیم، میمدن صدا میکردن 2 نفر و خب میرفتیم داخل. بعد از اینکه نوبت من شد رفتم داخل و اونجا یه اتاق بودش که برای آمادگی آزمون 15 دقیقه فرصت دارید و حالا اون سوالا رو میخونید و بسته به اینکه میخواید چه چیزی بگید یه سری نوت بردار، یه برگه‌ای هم بهتون میدن که نوتاتون رو اونجا بنویسید. و مشکلی هم نبودش که چه چیزایی روی اون برگه می‌نویسید، یعنی فکر نکنم که اگه جمله کاملا بنویسید مشکل داشته باشه، حالا بستگی به حوزه آزمونتون هم داره. بعد از 15 دقیقه رفتیم یه اتاق دیگه که بعدش مستقیم بریم داخل اون اتاق پروفا یا کسی که قرار بود از اون آزمون بگیره. بعدش یه خیلی کوچولو خودمون رو معرفی کردیم، اینکه اسممون چیه و برای چی زبان آلمانی میخونیم و چطور خوندیم اون زبان آلمانی و بعد از اون شروع میکنیم آزمون اشپرشن رو انجام میدیم که من راضی بودم. و حواستون هم باشه که خیلی کنترل مثلا قسمت گفتگوی بخش اشپرشن رو دست پارتنر زبانیتون ندید. بعد از اون هم که دیگه آزمون تموم شد و رفتیم خونه. یکی از اشکالای آزمون OST اینه که جوابش خیلی دیر میاد. گفته بودن به ما که بعد از 3 هفته نتیجه میاد و بعد از موقعی که نتیجه اومده 10 روز بعد شما میتونید بیاید کارنامه‌تون رو بگید، که خیلی طولانی بودش، چون فکر میکنم اینجوریه که اینجا بعد از اینکه تصحیح میشه یه دو میفرستن اتریش، بعد اونجا از اونجا نمیدونم مدرکش صادر میشه چی جوریه و همین خیلی طول میکشه. از این لحاظ آزمون گوته بهتر بودش. و خب چون من اون زمانی که میخواستم ثبت نام بکنم میخوره توی تنگنا بودم، خیلی دیر میشد زمانی که آزمون گوته برگزار میشدش و همین مجبور شدم آزمون OST برگزار بکنم و خب خیلی اوکی بودش و مشکلی من از این لحاظ نداشتم. توی ویدیوی بعدی بهتون میگم که چجوری خودم رو برای هر بخش آماده کردم و کامنت توضیح میدم. حالا نوبت شماست که توی کامنت بهم بگید که آیا تا الان آزمون آلمانی دادید؟ اگه آره تجربتون چجوری بودش؟ شما چه تجربه‌ای داشتید؟ و یا اینکه آیا شما میخواید آزمون آلمانی بدید؟ خیلی خوشحال میشم که توی کامنت برای من بنویسید. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. اگه ویدیو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره و زنگوله کنارش هم بزنید و اگه ویدیو براتون مفید بود برای دوستاتون هم شیر بکنید که افراد بیشتری بتونن این ویدیو رو ببینن. دوستتون دارم و تا ویدیو بعدی میبینمتون.